adamı değil. Ne ama دوستان سلام. ما امروز اومدیم رودخانه خرسون 3 اینجا مشغول ماهیگیری بشیم. با ما همراه باشه بریم با تور ماهی بگیریم ببینیم ماهی هست اینجا ست کنیم یا نه. اگه بود که برمیگردیم همینجا ماهی‌ها رو درست می‌کنیم و شب همینجا میمونیم. اگه نبودم مجبوریم برگردیم و بریم تو روستای جایی یه چیزی پیدا کنیم برای خودمون.
خب بعد تا مسافت پیاده روی که اومده رسیدیم هست دیگه بهتر از این زال گیر نمیاد واسه ماهی گرفتن. زای قشنگی هست، آبش هم نسبتا آرومه و میشه با این توری که ما داریم اینجا ماهی بگیریم. بریم امتحان کنیم شانسمون، ببینیم امشب شانسمون چجوری هست. Metin. Oh. Así que خیلی کوچیک ما نمی‌ندازیم میره. برو. میره. تعجب کنید که ببندیم مثلا دیگه سال رو گرفتیم. شما یکم از این آب لذت ببرید، برید کامل زیر آب ببینید آب بفهم چی میزنه، گرم هست. حالا ببینید کامل زیر آب اون گرما رو حس می‌کنید یا نه؟ بالاخره که مورد سعی کردید که کنترل کنید. ببینید اضافه میره ما رو کنید یا نه. من یکم ترسیدم تا بیام بالاتر ببینم. اتفاقی واسهشون پیش نیاد. آی گل پسر، شنا بلدی؟ حواست باشه، من میترسم از اینا. خب بپر تا ببینم چیکار می‌کنی.
بیارا ما اومدیم ماهی بگیریم ندیم بیشتر نتونستم بگیریم شما چیکار کردید؟ ما ولی 8 تا گرفتیم و بالا می‌ذاریم دست شما در نکنید ما ظاهر میشیم خدا خدمت قربان شما خیلی ممنونم بفرم خوب هستی شما این مایه رو شما گرفتیم؟ بله خطش مردی چه جرفتی؟ ها اون چه بیل ممنونم چند نه واقعا ماهی‌های به نظر خوشمزه هم میان ما چه حدس تلاش کردیم یه دونه بیشتر نتونستیم بگیریم حدود 4-5 ساعت هم مشغول ماهیگیری هستیم شما خیلی چهار تا گرفتیم ما دیگه عادت کردیم بچه‌ها اینجا جایی که ماهی داره رو دیگه بلدیم ماهی گرفتن مهارت میخواد مهارت هم می‌خواد به نظر من مهارت خاصی نمیخواد من چه قبلا خودم همینجوری طول پرت کردم تو آب ماهی اومد بالا شانس هم هست ولی حالا هر کاری میکنم ماهی بزرگ میگیرم شانس هم بعد امکانات هم بیشتر شده خب چه آماده میشه 5 دقیقه دیگه آماده خالص خب جوابشو بزنیم یعنی دیگه همه رابطه است مثلا ذهن مثلا دیگه یا واسه چی دیگه دیگه شد نه واسه حرف نیست استخون داره ماهی نه عادیه عادیه مردم ترشید که بیان نمیگیرن تو بفرمایید بچا بیاید بیان نگیرن پس مایی استقلال بفرمایید زوار Anlatı ya devam nasıl gidiyor devam? Kuyu işte şu kuyu. واقعا دلچسب سه ماهی خوشمزه هم درست کردم. جوگه. بره. نه بای. زاو بیا. ادی اون زانینه با. ادی بیراسون دونینا. تمام بزن. بیا اینو بده. آبلیمونی. ادی آبلیمونی بیا. آقای آبلیمون زحمت بکش. خدا کجا رو میدید؟ نه ماذا؟ کودایی بشی گفتم میگم کودایی مثلا دست. نادی میتونی نیست؟ تو نه زایده. نه. من کدوم داماسو بود. بعد از ورود. کاری طرف داشتم فکر. نه اصلا این دست رو بول. بعد از